سلام از یک جستجوگر به همه جستجوگران عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید. این قسمت 30 رود هست و همینجور که میدونید قسمت 10 سریال پدران غایب فرزندان گم شده هست و قسمت آخر و قسمت پایانی این سریال هست. سفر درونی پرفراز و نشیبی رو کنار هم دیگه گذروندیم. ممنونم ازتون که دلگرمی دادید، ممنونم ازتون که انرژی دادید برای اینکه این سفر رو کنار هم دیگه پیش بریم و برای خود من خیلی منبع یادگیری بود و خیلی خیر و برکت داشت. امیدوارم که برای شما عزیزان من هم همینطور بوده باشه. داستان رو تا اونجایی پیش بردیم که پسرک سوار بر یک اسب سیاه با یک زره سیاه در یک قامت کاملا سیاه به سوی جشن میرفت برای اینکه برای شب سوم هم در اون جشن شرکت کنه که ببینه آیا میتونه سیب طلایی که شاه دخت پرتاب میکنه رو باز هم بگیره یا نه. اما چیزی که پسرک ازش بیخبر بود این بود که پادشاه این بار به مردانش و به سربازانش دستور داده که اگر باز هم اون شوالیه گمنام پیدا شد در رنگی و در زرهی و در اسبی که نمیدونن چه رنگیه این بار و اگر باز هم سیب رو گرفت و پنهان شد و خودشو معرفی نکرد، اونها تعقیبش کنن و اسیرش کنن، گیرش بندازن و برش گردونن به قصر برای اینکه پادشاه ببینه این شوالیه گمنام گستاخ کیه که هر بار خودشو معرفی نمیکنه. پسرک در یک جامعه سیاه پوش در گوشه‌ای در جشن ایستاده بود و منتظر اون لحظه موعود. اینجا خوبه که کمی مکس کنیم راجع به این رنگ سیاه، با هم دیگه بیشتر فکر کنیم، مکس کنیم، بیشتر بهش بپردازیم. سیاه نماد چیه؟ تو قسمت قبلی در مورد رنگ سرخ صحبت کردیم، در مورد سفید و طیف‌های مختلفش صحبت کردیم و فکر کنم اون توضیح اندک اندک آشکار میکنه که سیاه نماینده چه سطحی از آگاهیه. سیاه رنگیه که عملاً بالاتر از اون هیچ رنگی نیست. سیاه غیاب رنگ‌های دیگه است. سیاه رنگ خلوصه. سیاه رنگیه که رنگت عملاً بیرنگیه و یه ذره توضیحش عملاً با کلمات در این عمقی که ما داریم بهش میپردازیم کار سختیه، ولی شاید یه استعاره‌ای که بزرگان ازش استفاده کردن به ما بتونه کمک کنه. میگن در این عمق از معنا و این جایی که ما هستیم و داریم حداقل توصیفش میکنیم، تلاش میکنیم بفهمیم که چه اتفاقی میفته، شاید بتونیم روزی عملیش کنیم. میگن اینجا جایی که شما آرام آرام انگار در یک اقیانوس بیکران، این میتونه ناخودآگاه باشه، میتونه معنا باشه، پایین میرید و کم کم نور کم و کمتر میشه و باید تصور کنید به عمقی از اقیانوس، به عمقی از تاریکی میرسید که هیچ نوری به اونجا نمیرسه و یک تاریکی مطلق رو باید تصور کنید. و نکته مهم اینه که در این تاریکی مطلق چون نوری نیست، انگار بدن شما و انگار کیستی و هویت شما دیگه اون مرزهای محدود قبلی رو نداره. انگار شما و این تاریکی بی انتها که تا بی نهایت گسترده شده یکی هستین. انگار لحظه‌ای که اون قطره به اقیانوس پیوسته و انگار یک یگانگی اینجا شکل گرفته. میگم توضیحش عملا توضیح سهل و ممتنعیه. سیاه رنگ یگانگیه. سیاه رنگیه که فراتر از خیر و شره. هر چقدر که آدم پایین تر میره، اگر در سفید میدید که این خیره و این شره و هنوز این دوگانه وجود داشت، اما سیاه انگار جاییه که انسان میفهمه که این خیر و شر عملا یک چیز هستند و یگانه هستند. مثلا امید همون یأسه و مگه امید چیزی نیست غیر از چیزی، غیر از آنچه، غیر از آن نیرویی که از یأس صادقانه برمیخیزه؟ مگر اینطور نیست که آدما، خود شما، اصیل ترین امیدهاتون رو و نیروهاتون رو جایی پیدا کردید که یک یأس مطلق و صادقانه رو با خودتون تجربه کردید؟ مثلا تنهایی مطلق خودتون رو درک کردید و این انگار آغاز یک حرکت بوده. پس در واقع در سیاه به این عمق میرسیم، به جایی که یأس و امید یک چیز هستند. سیاه جاییه که میفهمیم مثلا بی آبرویی و آبرو یک چیز هستند.
اگر به عمق قلبمون نگاه کنیم، آدم‌هایی که بیش از همه تحسینشون می‌کنیم با وجود همه اختلاف نظری که ممکنه باشون داشته باشیم، آیا آدم‌هایی نیستن که راستینن و صادقن و خودشونن با همه حتی تاریکی که این خود بودن داره؟ و آیا در این بی‌آبرویی که اونها به جان می‌خرند و خودشون رو زندگی می‌کنند بزرگترین آبرو وجود نداره؟ آبروی این که اونها راست میگن و این مثلا شبیه فضیلت بسیاری از بزرگان یا حتی در سوی دیگش دیوانگانه. پس بی آبرویی و آبرو عملا یک چیزن در سیاه. بسیاری از مفاهیم در این عمق عملا یگانه میشن و هرچی پایین تر برید این یگانگی، این همبستگی بیشتر آشکار میشه. میدونید این در واقع یه توضیح کلیه فقط از سیاه، ولی آنچه که میگن اینه که میگن وقتی انقدر پایین میری یه درک دیگه که میکنی اینه که خودت و دیگران رو هم شاید برای لحظاتی یکی میبینی. انگار میفهمی که فرقی، تفاوتی بین تو و دیگری و انسان دیگر و هیچ شکل دیگری از حیات نیست. میگم کلمات ظرف کوچیکی هن برای در واقع انتقال چنین مفهومی. خود رابرت بیلای معترفه که عملاً وقتی به اینجا میرسه، به توضیح اینجا میرسه، عملاً معترفه که این یه چیزیه که انگار باید در اعماق وجود ما به یاد آورده بشه، بیشتر از این که در واقع آدم بخواد بریزتشون تو ظرف کلمات. ولی اگر کسی برای لحظه هایی این یگانگی رو و این همبستگی رو و این وحدت رو در عمق سیاه تجربه کرده باشه، وقتی آرام آرام دست میزنه، بال میزنه و بالا میاد، وقتی دوباره به دنیای نور و دنیای واقعی و دنیای عادی بر میگرده، دیگه چشمهاش اون چشمهای گذشته نیست. دیگه چشمهاش اون چشمهای قضاوتگری نیست که بر اساس خوب و بد آدمها رو تقسیم بندی میکرده. او در عمق روان خودش یک یگانگی رو میتونه تجربه کنه. یه مثال بزنم، مثلا یه شعری از احمد شاملو هست که بنا به در واقع بسیاری از مفاهیمی که الهیدانان بزرگ تاریخ در موردش حرف زدن به داستان مسیح و یهودا نگاه تازه‌ای میکنه. اسم شعر هست مرد مصلوب. تو این شعر دو تا شخصیت وجود داره. تو اپیزود خوابهای جهان کمی بهش پرداختیم، اینجا میخوام یه ذره بیشتر بازش کنم و میتونه سیاه رو عملاً برامون آشکار کنه. دو تا شخصیت تو این شعر وجود داره، یکی مسیحه و یکی یهوداست که به مسیح خیانت میکنه و انگار دوربین این دوتا رو دنبال میکنه. مسیح که داره در واقع درد جاودانه شدن رو تحمل میکنه، داره به صلیب کشیده میشه، و یهودایی که با اون چند سکه‌ای که بهش دادن که مسیح رو فروخته در بازار سرگردانه و انگار یک تاریکی عظیم از درون او رو داره میبله. داستان ادامه پیدا میکنه تا مصلوب شدن مسیح و در سطرهای پایانی ناگهان مسیح چیزی رو میگه در این شعر که میتونه اون سیاه رو نشون بده و اون میگه که اگر یهودا نبود و او تن نمیداد به چنین سقوطی، به چنین سقوط اخلاقی تن نمیداد، کفه خدایی من و خداوندگار پدر چنین بالا نمیرفت. یعنی معتقده که او یهودا ایثاری کرده که چنین سقوطی رو کرده که او بالا میره. میدونید ظرف کلمات کوچکه برای در واقع این، ولی خواستم فقط یک برشی بزنم از در واقع تلاش اون کسی مثل شاملو که چیره دست در کلمات، برای اینکه بگم وقتی اونا از سیاه حرف میزنن چه مفهومی رو میخوان به ما منتقل کنن. پس سیاه رنگ یگانگیه، سیاه رنگ نارنگه و بالاتر از سیاه دیگه رنگی نیست. سیاه رنگیه که نام و ننگ دیگه درش معنی نداره، بی آبرو یا آبرو درش معنی نداره. سیاه رنگ اصالت. پسرک سوار بر اسب سیاه گوشه در جشن ایستاده و باز هم شاه دخت سیب رو برای بار سوم پرتاب میکنه و تقدیر جوری رقم میخوره که سیب باز هم در دستان پسرک آرام میگیره. پسرک به تاخت از جشن دور میشه، اما این بار سربازان و مردان پادشاه آمادن، اونها هم در پیش میتازند، در یک دشت پشت سر همدیگه میتازند. پسرک به پشت سرش نگاه میکنه، دارن بهش نزدیک میشن، فاصله کم و زیاد میشه تا جایی که یکی از سربازان پادشاه اونقدر به پسرک نزدیک میشه که میتونه شمشیرش رو در ران پسرک فرو کنه و زخمی عمیق رو در ران پسرک ایجاد کنه. اسب از این حادثه وحشت میکنه، یک جهش
جهش بزرگ میکنه اون اسب سیاه. این جهش باعث میشه که کلاه خود از سر پسرک بیفته بر زمین و آبشار موهای طلایی پسرک زیر در واقع اون نور آفتاب بدرخشه و ناگهان همه سربازان و مردان پادشاه که در تعقیب پسرک بودن برای لحظه‌ای خشکشون بزنه و فقط محو این موهای طلایی سالها پنهان شده بشن و این فرصتی به پسرک بده برای اینکه از اونها دور شه. پسرک دور میشه و در گوشه‌ای از جنگل از اسب پیاده میشه. حتی اسب سیاهش هم اینجا ترکش میکنه برای اینکه اینجا مرحله‌ایه که او فقط تنها و تنها باید با خودش باشه. به زخمش نگاه میکنه، به زخمی که عمیقه، به زخمی که تا بطن رانش نفوذ کرده و در دوره‌ای که در باغ کار میکرده یاد گرفته که با برگ‌ها و با گیاهان چیزی رو بسازه برای اینکه این زخم رو بتونه التیام بده. انگار یاد گرفته که وقتی زخمی برمیداره این آغوش مادر طبیعته که میتونه او رو التیام بده و شفا بده. پسرک زخمش رو میشوره، شاید در همون چشمه‌ای که روزگاری خودش رو دیده بود و خودش رو شناخته بود و موهاش اونجا طلا شده بود و شروع میکنه مرهمی تهیه میکنه و روی زخمش میذاره و از درد و از خستگی و از خونریزی و از همه اون چه که برش گذشته مثل یک جنین دراز میکشه، پاهاش رو در سینه‌اش جمع میکنه و آرام آرام به خواب میره. در گوشه دیگری از قصه اما مردان پادشاه به قصر برگشتند و به پادشاه اعلام کردند و گفتند که آن شوالیه گمنام دارای طلایی ترین موهایی است که تاکنون دیدند و این تازه به شاه دخت این رو اثبات میکنه به او که در تمام مدت شک داشته که پسرکی که دوست داره و پسرکی که با او در باغ پیوندی عاشقانه بسته همون شوالیه گمنامیه که سرنوشت رو در جنگ تغییر داده و همون کسیه که 3 شب سیب رو در واقع از او گرفته. شاه دخت به در خوابگاه پسرک در باغ میره اما هیچ کس اونجا نیست. شاه دخت به در خونه باغبان میره، نیمه شب در رو میکوبه، باغبان رو بیدار میکنه و سراغ پسرک رو میگیره و در واقع باغبان بهش میگه که پسرک مدتی نیست و ازش بیخبره اما فرزندانش در دستان پسرک سیب‌های طلایی رو 2 سیب طلایی شب‌های گذشته رو دیدند. برگردیم به جایی که پسرک مثل یک جنین در حال لرزیدن و در تب و در تاریکی و در تنهایی انگار داره دوباره مثل یک جنین آماده میشه که متولد بشه. این زخم نماد چیه؟ این زخم که اینقدر مهمه چه استعاره از چی میتونه باشه؟ ببینید با قلب گوش کنیم این قسمت رو. تمام آن چیزی که تو این سفر کنار هم دیگه یاد گرفتیم و همه چیزی که تجربه کردیم انگار در درون ما یک آگاهی ساخته. انگار در عمق ذهن و روان ما این آگاهی شبیه یک کودکیه، شبیه نسخه جدیدی از ما که دوست داره متولد بشه، که دوست داره به جهان بره. کدام یک از ما میتونه ادعا کنه که حالا که در پایان این سفریم همان کسیه که این سفر رو هنوز شروع نکرده بود؟ در تمام ما، در عمق آگاهی ما چیزهایی ایجاد شده و انگار بذر یک کودک، بذر یک شکوفایی جدید وجود داره. اما نکته اینه که چطور میتونه این کودک، این نسخه جدید از ما چطور میتونه وارد جهان بشه؟ اینجاست که باید به زخم فکر کنیم. این زخم اولا ران در داستانها به معنی نیروی زایندگیه. پس این زخمی که در ران ایجاد شده به معنی انگار چیزیه، دالانیه، راهرویه که از عمق روان میتونه اجازه بده که چیزی به دنیای بیرون بیاد. انگار مسیریه که میتونه تولدی رو برای ما ممکن کنه و این نکته بسیار درخشانیه که رابرت بلای راجبش حرف میزنه که ما از طریق این زخمه که میتونیم تولد بعدیمون رو در واقع رقم بزنیم. اما این زخم چیه؟ نکته مهم اینجا اینه که من فکر میکنم برای هر کس این زخم فرق میکنه. این زخم چیزیه، اون شمشیری که تا عمق در واقع جان فرو رفته، نوکش در واقع مرکز ایگو رو در آدم‌ها مجروح میکنه
و این انگار یه چیزیه که این رحم رو میشکنه و اجازه ورود نسخه جدید ما رو به دنیا میده. اما برای هر کس مرکز ایگو بنا به تجربیاتش، بنا به خاطراتش، بنا به زندگیش، بنا به شرایطی که توش بزرگ شده فرق میکنه. اما چیزی که من فکر میکنم توش مشترکه اینه که اون چیزی که این زخم ایجاد میکنه اینه که تعریف ما از خوب بودن خودمون رو کاملا از بین میبره. خوب بودن مرکز ایگو رو به جور عجیبی میسازه. وقتی از ایگو حرف میزنیم شاید مثلا فکر میکنیم مثلا خیلی شبیه خودشیفتگیه، شبیه غروره، شبیه منمه، شبیه کنترلگریه، ولی اینا هست. اما در عمقش، حالا که داریم بیشتر و پیشتر میریم، در عمقش چیزی که وجود داره و معمولا ما رو گول میزنه و ما فکر نمی کنیم از جنس ایگو باشه، تعریف بنیادی ما از خوب بودن خودمونه. اینه که وقتی به اینجا میرسیم فکر میکنیم اگر این ضربه رو بزنیم انگار به همه خوب بودن خودمون حمله کردیم، انگار خوب بودن رو از خودمون گرفتیم و دیگه چطور با خودمون طرف بشیم، چون هر چی که سرمون اومده، هر سختی که بوده، هر اشتباهی که کردیم، هر فراز و نشیبی که داشتیم، حداقلش آخر شب تو اون شب‌های سخت میتونستیم به خودمون یه جوری بگیم که من خوب بودم یا اینکه من تلاش میکنم که خوب بشم. این اون چیزیه که تو این لحظه باید از بین بره. این اون چیزیه که شما وقتی به آینه نگاه میکنید باید دیگه نتونید به خودتون بگید که من خوبم، برای اینکه تازه نسخه بعدی امکان ورود داشته باشه. خوب بودن، تعریف خوب بودن که ایگو برای ما میسازه، آخرین سنگر ایگو برای در واقع مقابله با این تولد دوباره است و این ایثار سختیه. میدونید چی رو باید بکشیم؟ خوب بودنمون رو. چیزی که همیشه فکر میکردیم خوبه، ولی این خوب بودن برای آدمای مختلف فرق میکنه و من اینجا شما رو دعوت میکنم به یک قدم زدن طولانی با خودتون و من شما رو اینجا دعوت میکنم به یک تنهایی که تا هر چقدر میشه طولانی باشه توش خیر و برکت زیادی میتونه پیدا شه، که شما فکر کنید آن چیزی که والد درون شما به عنوان خوبترین خوبی ها تعریف کرده چیه و یک علامت سوال جلوی این خوبترین خوبی ها بذارید و کمی این لحظه درنگ رو و تردید رو کش بدید. میدونم که سخته، میدونم که در این بنیادی ترین نقطه هویت یه آدمه، ولی جلوش علامت سوال بذارید. مثلا اگر کسی قهرمان بودن براش خوب بودن بوده، تعریف این که من قهرمانم، من سمت درستم، اگر این علامت سوال رو بذاره و کمی مکس کنه و به این تردید مثل لحظه بیرون اومدن سیاوش از آتش اجازه بده که رشد کنه، که یک فضای خالی بسازه. تو این فضای خالی اتفاقات خوبی میتونه بیفته. اگر برای کسی این خوب بودن ایثارگری در حق دیگرانه، اینجا یک علامت سوال میتونه کمک کنه. اگر برای کسی تعریف‌های مختلفه، برای هر کس یک چیزی بوده. چرا؟ حالا این چه ربطی داره به کل قصه ما؟ من میخوام برگردیم به اپیزود اول، به جایی که در مورد کهن الگوی پدر حرف زدیم. اگر یادتون باشه چیزی که گفتیم این بود که پدر نه فقط یک شخصیت واقعی، یک شخصیت انسانی که میشناسیم، بلکه پدر صدای درونی شده ایه که اون قانونها و اون خوب و بدها رو در عمق روان ما کاشته. ولی ما در شرایطی اینها رو پذیرفتیم از جامعه. پس پدر دیگه فقط یک انسان نیست، پدر هم یک انسانه، هم خانواده است، هم فرهنگ، هم مدرسه است، هم جامعه است، هم همه این اتفاقاته، هم اون لحظه از تاریخ اون جامعه است. همه اینا درونی شده در عمق روان شما و به صورت خوب فشرده شده و بسته‌بندی شده. اگر ما با این مواجه نشیم، اگر ما اینجا این ضربه رو به این خوب بودن نتونیم بزنیم، هرگز از دست اون کهن الگو به صورت کامل رها نمیشیم و هرگز بلوغ ما کامل نمیشه. پس انگار این زخمیه که پسرک خودش به خودش زده. حالا باید فکر کنیم این یک جستجوی باز پیچیده است که هر کسی خودش باید با خودش طی کنه که چطور این خوب بودن براش چی بوده، هسته کانونی خوب بودن از کجا اومده، آیا قابل تردید هست یا نه و چه باید کرد. پسرک در گوشه‌ای با همه این تب و تاب‌ها
با همه این رویاها تنهاست و در قصر حالا همه میدونن که اون پسرکی که روزگاری در آشپزخانه کار میکرد و بعد هم در باغ همون شوالیه گمنامه. همه در تکاپوان، در واقع پچپشن که او رو پیدا کنن، تا اینکه ناگهان ورود کسی به قصر باعث میشه که یک سکوت کامل، یک سکوت ناشی از احترام و حیرت کل قصر رو فرا بگیره. پسرک بازگشته اما بدون کلاه خودش، لنگ لنگان، با پایی که زخمیه، با پایی که سرعتش رو کم کرده، وارد دالان قصر میشه و همه فقط خیره نگاهش میکنن و آبشار موهای طلاییش رو دیگه پنهان نکرده. به حضور پادشاه میرسه. دیدار مهمیه. بعد از اون دیداری که او غذا رو برای پادشاه برد و نتونست سربندش رو برداره، حالا او شجاعتی رو پیدا کرده که تونسته آنچه که خودش بهش رسیده رو بتونه بدون خجالت نشون بده و زندگی کنه. یادتونه اونجا نتونست ضربه رو بزنه. این نماد، این همون خوب بودنیه که در پسرک انگار داره میشکنه. این انگار نسخه جدیدی از پسرکه که انقدر شجاعی که اگه عقلش، خردش، وجدانش و سفرش به او چیزی رو یاد داده میتونه اون رو زندگی کنه. لحظه مهمیه. پادشاه به پسرک میگه پس تو اون شوالیه گمنامی و تو خدمات بزرگی کردی و به پاس همه آنچه که کردی اگر هر چقدر که پول بخوای یا مقام بخوای یا هر چه که بخوای من به تو تقدیم میکنم. اما پسرک برای پول و مقام و اینها اونجا نیست. پسرک از پادشاه عشق رو درخواست میکنه. او دلبسته شاه دخته و شاه دخت دلبسته اوه. پس با نهایت خلوص و نهایت عشقش به پادشاه میگه من از شما چیزی نمیخوام، من فقط اگر شاه دخت او میپذیره میخوام با او پیمان عشق ببندم و او رو در واقع به همسری با هم دیگه ازدواج کنیم. و لحظه مهمیه. شاه دخت تو این لحظه آرام آرام در سکوتی که سرسرا رو گرفته به پسرک نزدیک میشه و جان خسته و تن مجروح او رو در آغوش میگیره. و حالا که همه اون ماجرا رو ما میدونیم که این آغوش چقدر چیز مهمیه و چقدر چیز ارزشمندیه. شب بعد در قصر در واقع مراسم و جشن عشق این دو یار برگزار میشه و اینجای داستان جالبه که همه هستن، حتی پدر مادر پسرک که در ابتدای قصه ترکشون کرده بود تو جشن حضور دارن. انگار قصه اسطوره جورایی داره به ما میگه که پسرک حتی دور نشده بود، اونجا بود. این سفر درونیه. انگار همون کارهای سابق رو میکرد، همون زندگی قبلی رو داشت، ولی اگر دور شده بود از در واقع پدر مادر انگار از کهن الگوی اونها دور شده بود و حالا اونها برگشتن و در اوج افتخارن. همه میزنن، همه میرقصن، بزمه و عیشه و ناگهان در میانه این بزم صدای سنگین گام‌های کسی بار دیگه همه رو به سکوت وامی داره. موسیقی قطع میشه، صدای قاشق چنگالا قطع میشه و همه میخکوب میشن، چون مردی در شمایل انسانی، در شمایل یک پادشاه با شکوه به همراه یک عالم ملازمان با شکوه وارد تالار شده. فقط یک نفر میدونه که اون کیه و اون پسرکه. پسرک به استقبالش میره و شیرمرد رو، مردی که از انتهای اون برکه بیرون کشیده بود رو او فقط میشناسه و این آغوش شاید نقطه پایان این قصه است. همدیگر رو در آغوش میگیرن و شیرمرد بهش میگه که تو طلسم من رو با شجاعتت باطل کردی و از حالا به بعد همه گنج‌های من و همه قدرت‌های من برای توه. انگار یک یگانگی اینجا رخ میده. انگار حالا شیرمرد از عمق روان که مخفی شده بود، انگار شیرزن از عمق روان که مخفی شده بود بیرون اومده و با همه نیروهاش و شکوهش و سرزندگیش به پسرک داره بهترین هدیه رو میده. هدیه یک زندگی اصیل و حقیقی. همه مسیری که پسرک پیش رفته رو یه بار با هم مرور کنیم. این سفریه که شاید یک بار نه، شاید 10 بار تو زندگیمون طی کنیم تا برامون تثبیت بشه. ولی اگر کسی اونقدر شجاع باشه، اگر دختری یا پسری اونقدر شجاع باشه که وقتی گوی طلاییش در قفس شیرزن یا شیرمرد افتاد جلو بره، از اون نترسه
و قفس رو آزاد کنه از همه صداهای سرزنشگری که بهش میگن باید بترسی ازش، این قسمت طبیعی وحشی رام نشده سرکش توه، باید پنهانش کنی. همه اونها رو فراموش کنه و کلید رو از زیر بالش مادر برداره و در قفس رو باز کنه. اگر اونقدر شجاع باشه دخترک یا پسرک قصه ما که با شیرمرد به دل جنگل بره و این رو بپذیره که دیگه پدر و مادرش رو به صورت قبلی نخواهد دید، اگر دخترک یا پسرکی اونقدر اصیل باشه که لب چشمه آگاهی بشینه و اونجا به خودش و به تصویرش نگاه کنه، به زخمهاش، به آنچه که زندگی کرده و سرش اومده نگاه کنه و لب چشمه باقی بمونه، اگر اونقدر شجاع باشه که به آشپزخانه بره و در تاریکی کاری رو بکنه که در شأنش نیست، اگر اونقدر شجاع باشه که با خاکستر کار کنه و اجاق‌ها رو تمیز کنه، اگر اونقدر شجاع باشه که غذا رو به حضور پادشاه ببره، اگر اونقدر صادق باشه که وقتی نتونسته بود موهای طلاییش رو خودش رو نشون بده، این رو بفهمه که توانش کافی نبوده و باید توانش رو زیاد کنه، اگر اونقدر خوششانس باشه که در باغ با زمین و طبیعت پیوند برقرار کنه و عشق رو تجربه کنه، اگر اونقدر آگاه باشه که به عشق بی قید و شرط فکر کنه و قدم به قدم تلاش کنه عشق بی قید و شرط رو زندگی کنه، اگر اونقدر دلیر باشه که وقتی چیزی در جهان بیرون به حضورش نیاز داره سلحشورانه اونجا حاضر باشه، اگر اونقدر اصیل باشه که نه به خاطر نام و ننگ این کار رو بکنه که به خاطر درستی این کار رو انجام بده، اگر اونقدر آگاه باشه که سوار بر اسب‌های سرخ و سفید و سیاه بشه و اگر زخم رو برداشته باشه و اگر در گوشه‌ای زخم خودش رو التیام داده باشه و اونقدر شجاع شده باشه که بدون کلاه خود با موهای طلایی قدم به سرسرا بذاره، اگر اونقدر با خودش یک دل باشه که بتونه درخواست عشق کنه، میتونه شیرزن یا شیرمرد رو در آغوش بکشه و این انگار نه پایان قصه که آغاز یک ماجرای جدید در زندگی پسرکه. این انگار نه پایان قصه ما که آغاز یک قصه دیگه است و چیزی که باید پرسید اینه که همیشه اپیزودامون رو اینجوری باش تموم میکردیم که چه خواهد شد و اگر کسی به این جای سفر برسه سوال هیجان انگیز اینه که چه خواهد شد؟ چه خواهد شد؟ این قصه و این سفری که با هم دیگه رفتیم خیلی دستاوردهای مهمی برای من داشته. من آب بخورم، میخوام یه چیزی رو براتون تعریف کنم. گفتنش سخته برام، صادقانه. چیزی از جنس اعتراف به یک خطا، به یک اشتباه، به یک گناه عمومی و مهمتر از اون میخوام توضیح بدم که چه اتفاقی افتاد که به این اعتراف رسیدم و چه اتفاقی افتاد که دلایل این در واقع داستان برام روشن شد. چقدر دارم مبهم صحبت میکنم. بحثم میخوام در مورد این حرف بزنم که حالا که پایان سریال پدران غایب و فرزندان گم شده هستیم، میخوام در مورد این حرف بزنم که خود من به این نتیجه رسیدم اگه یک چیز فهمیده باشم از کل این سفر اون اینه که خوب بودن یا خوب به نظر رسیدن خیلی مهم نیست. مهم پاک بودنه، مهم راستین بودنه، مهم صادق بودنه. برای من سالها طول کشید که به این نقطه برسم که بتونم این جمله رو بفهمم عمقش رو که راه در جهان یکیست و آن راستی است. و اینکه میگن شما به میزان رازهاتون بیمارید، حرف درستیه و هر چقدر که انسان بتونه راستین تر زندگی کنه میتونه به شفا نزدیک تر بشه. انگار از اولین جلسه کتاب باز که ما همدیگر رو دیدیم و بعد رادیو راه و بعد رود و همه این سفری که در کنار همدیگه داشتیم، من اینجوری میبینم که انگار شما، از اینم همیشه راجبش حرف میزدیم، که انگار شما نه یه شفا دهنده یا یه آدمی که چیزایی رو میدونه و میخواد بگه، بلکه انگار یه انسان مجروح دیدین که تلاش داره خودش رو التیام بده و تلاش داره برای شفای خودش قدمی برداره و چیزی که بلده و چیزی که تو زندگیش در تقدیرش بوده کتاب ها هستن و انگار این یه سفره که انگار این آدم تو هر قسمت داره تلاش میکنه دلایلی برای زنده موندن خودش و برای خوب شدن خودش پیدا کنه. اینجای این سفر من به این نتیجه رسیدم که
بیشتر از خوندن یا بیشتر از گفتن از کتاب ها من باید چیزی رو بگم که شاید از نظر شما اصلا مهم نباشه یا نه خیلی مهم باشه. اینو نه به خاطر در واقع شما بلکه به خاطر خودم دارم میگم. برای اینکه هر روز بیشتر به این فکر کردم و به این رسیدم که شفای خودم بیشترین و مهمترین امید برای دیگرانه. برای اینکه همه چیزی که فکر میکنم شما تو این قصه‌ای که ما با هم دیگه گذروندیم دیدید این بوده که تلاش این فرزند گم شده برای شفای خودش بوده و این پروژه خودخواهانه، این چیزی که الان میخوام تعریف کنم، این داستان‌های شخصی که میخوام براتون بگم شاید بی ربط به همه اون کتاب‌هایی که خوندیم، ولی این برای شفای خود من لازمه و هیچ ایده‌ای ندارم که اثرش در زندگی شما چه خواهد بود، ولی میدونم که این کمک میکنه که در آینه بتونم خودم رو راحت‌تر نگاه کنم. من یک دروغ گفتم در اولین قسمت برنامه کتاب باز و این مثل یک تاریکی درون من رشد کرد و همیشه وجود من رو انگار از تو میجوید. جایی که راجع به دانشگاه و قبولیم حرف میزدم، اینکه از مدرسه اخراج شدم راست بود، اینکه خونه ما به خبر خوب احتیاج داشت راست بود، اینکه رو دیوار اتاقم نوشتم من یک دیوارم راست بود و اینکه همه تلاشم رو به زعم خودم کردم که اون خبر رو تولید کنم راست بود. عدد 48 هم که گفتم رتبمه حتی عددش راسته، اما چیز ناگفته‌ای که یک دروغه در این وجود داشت و اون این بود که من با سهمیه به رتبه 48 رسیدم. عقلم، انصافم، وجدانم و خردم امروز به هم میگه که کاری به بقیه ندارم، که اصلا کاری به هیچ کس ندارم، در مورد خودمه. رسیده که این نامنصفانه و ناعادلانه است استفاده از چنین امکانی و بعد به این نتیجه رسیده که و نمیخوام از چیزای دانشگاهی استفاده نمیکنم و نخواهم کرد و به این نتیجه رسیده که این که پنهانش کنی زشتره و این که اون رو به عنوان دستاورد خودت جلوه بدی شاید دروغ عمومی و گناه عمومیه که از همه اینها زشتره. میخوام بگم که با همه وجودم عذر میخوام و به سیاهی کاری که کردم واقفم. وقتی از استودیو کتاب باز از اولین قسمت اومدم بیرون که دلم خیلی برای اونجا تنگ شده، مثل خونه بود برای من که از دستش دادم. وقتی اومدم بیرون ضبط که تموم شد، خب همه دست دادن و همه، ولی تو یکی از کوچه‌های اطراف خیابون طالقانی یادمه که وایسادم و گوشیمو در آوردم و هی به خودم گفتم که بهشون زنگ بزنم و بگم تا نرفتن یه بار دیگه بگیریم که من اون دروغو نگم، یا اینکه زنگ بزنم بگم اینو در بیارید این یه تیکه رو، و این کارو نکردم. شاید چون طمع کردم، شاید چون می‌خواستم خوب به نظر برسم، شاید هزار دلیل. بین ضبط و پخش یک هفته فاصله بود و من باز یک هفته فرصت داشتم و باز نکردم این کارو و صادقانه میگم لحظه‌ای که این پخش شد انگار یه تاریکی روی مبل قهوه‌ای خونمون نشسته بودم و انگار یه تاریکی درون من ایجاد شد. بعد انگار احساس کردم که اگه این دروغو هی بگم این ور اون ور برم هی بگم، انگار راست میشه، انگار اون خیالی که دارم که من اون قهرمانم، من آنم که رستم بود پهلوان، انگار واقعی میشه، ولی نشد و فقط این تاریکی بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر شد. ولی داستان فقط این نیست، این نکته تذکر مهمی باید باشه. اینم بگم که مسئولیت این دروغ فقط به عهده منه، خود من، اصلا کسی اطلاع نداشته میخوام بگم، یا من همین چند ماه پیش که سروش صحت رو تونستم ببینم انقدر جرأت پیدا کردم که خیلی هم برام سخت بود که بتونم بهش بگم و به زعم خودم ازش عذرخواهی کنم و او بسیار کمکم کرد. پس تمام بار این اشتباه به دوش منه. میخوام بگم که میدونم که چقدر و سرافکندم و سرم پایینه جلوتون که چقدر اشتباه بزرگی کردم. تمام تلاشم رو میخوام انجام بدم که تکرار نشه. دروغ اگر بخوام بگم دیگه تکرار نمیشه، من دیگه همش راست خواهم گفت، این دروغ بزرگتریه، ولی این حقیقته که از عمق جانم میخوام تلاش کنم برای اینکه راستین‌تر و پاکتر زندگی کنم و دلایل اینکه چون این اتفاقی افتاده رو فهمیدم و گاهی اینقدر درد کشیدم که از درد به خودم پیچیدم و زوزه کشیدم. پس پشتش یه عالم درده وقتی بهتون میگم که میخوام که راستین تر باشه و این منو مطمئن میکنه که سرمو از این طرفکندگی بیارم بالا و بگم که میخوام راستین تر تا جایی که میتونم زندگی کنم. داستان من این شکلی، روح همه قسمت هایی که در کتاب باز، در رادیو راه، در رود، اینا همه چیزایی که ساختم داستان تلاش یک فرزند گم شده برای شفاست و چیزی که موتور محرکش بوده همیشه کتاب ها بوده. برای اینکه من وقتی خیلی کوچیک بودم
خونمون خیلی کتاب زیاد بود و این نه فضیلته که مثلا این که کسی کتاب میخونه نه فضیل، هیچی نیست. این اسباب بازی های من بود که من باشون خونه میساختم، سواد نداشتم، باز میکردم ببینم این مورچه های سیاه چیه و شروع میکردم برای خودم خیال میکردم که این داستان ها چیه و بعد خوندن یاد گرفتم و این انگار یه غار بود، یه پناهگاه بود، یه راه نجات بود برای اینکه من بتونم در واقع توش خودم رو التیام بدم. من تو شرایطی بزرگ شدم مثل هممون، مثل خیلیامون، توی خانواده، شهر و جامعه و یه مخصوصا خانواده خیلی خیلی سنتی که معیارهایی برای خوب بودن درش وجود داشت که من خیلی زود فهمیدم که نمیتونم اونها باشم. وجود گستاخ و یاغی و عصیانگر من نمیتونست اونقدر خوب باشه. پس فهمیدم که یه جایی تو بچگیم انگار تصمیم گرفتم که حالا که نمیتونم خوب باشم، خوب به نظر بیام و این خوب به نظر اومدن باعث شد که نتونم خودم باشم، حتی شاید حتی جلوی پدر و مادرم. و این سوال کیستی برای من هی بیشتر میشد از وقتی که بزرگ میشدم که من واقعا کیم اگر انگار یه دوگانم که درونم یه تاریکی حس میکنم و بیرونم یه تظاهر، یه ظاهرسازی، یه ریاکاری مدام، یه تلاش همیشگی برای خوب به نظر رسیدن. این وسط چیزی که دست من رو گرفت و همیشه کمکم کرد کتاب ها بودند و اون چیزی که شما دیدید، اون پسر عینکی که شما دیدید که مصر بود و مصمم بود که بخونه یا یاد بگیره و حال خودش رو باز کنه، اون حقیقیه و اون واقعیه، اون منم بدون اینکه و اون هیچ منتی سر هیچ کسی نداره، برای اینکه تمام این کارهایی که من کردم فقط برای شفای خودم بوده. من مخاطب اول همه اون برنامه ها بودم و این انقدر خوشحال کننده است برام که میبینم مثلا یه جایی از این سفر درونی که روایت شده با این برنامه ها به یه نفر دیگه، به یه همزخم من، به یه همسفر من، به یه همگذشته من کمک کرده. این خیلی زیباست. این بهترین جایی که میگم خدای پس وجود من معنایی داشته و ارزشی داشته، ولی منتی سر کسی نیست. من میخوندم و همه اینا منو میبرد تا پشت یه دری که پشتش من صدای فریاد میشنیدم و همیشه برمیگشتم. یعنی کتاب ها رو میخوندم، مثلا رمان میخوندم، روانشناسی عمیق میخوندم، یونگ، و اینا میدیدم که همشون از این سفره حرف میزنن، ولی من جرأت این که واقعیت این در رو باز کنم نداشتم تا اینکه 1.5 سال پیش شرایط زندگیم جوری رقم خورد که نه اینکه در رو باز کنم، خودم رو در وسط تاریکی دیدم که اون بر در نشستم و چقدر تاریک اطرافم. من 1.5 سال پیش به دلایل شخصی و غیر شخصی که داستان و ماجرای پیچیده‌ای که روزی خواهم نوشت از ایران رفتم و اصلا فکر نمی‌کردم که این انقدر درد داشته باشه و اینو آقای اصلا هم درد نداشت داره میگه و اصلا نمیخوام دراماتیزه کنم اصلا. یعنی تصمیمم این بود، قسمم با خودم این بوده که دراماتیزش نکنم، فقط روایت کنم اون چیزی که برام گذشته، برای اینکه چیزی درش هست، برای اینکه اصلا این دین من به شماست که تو همه این سفری که بوده من بگم که من چی دیدم، من تا کجا رفتم، شاید به هم زخمی بتونه کمک کنه. من بعد از اینکه از ایران جدا شدم اولا شکوهش رو دیدم و دوما زخمی بودنش رو دیدم و انگار یه عالمه گسل تو درون من فعال شد و فقط این رو بگم که یه روزی به این فکر کردم که اگه دکارت میگه من میاندیشم پس هستم، اشتباهه، چون من تو جایی بودم که من درد میکردم پس هستم، پس بودم، یعنی فقط از درد حس میکرد. و یه جای دیگهش این بود که وقتی پیرمرد دریا رو میساختم بهش رسیدم که من تاب میآورم پس هستم، من تاب میآورم پس هستم. شبایی بود که فکر میکردم واقعا فردا رو نمیبینم، این سخت بود برام، این سوسول بودم، گسلان فعال شد، نمیتونم، همه اینا بود. میترسیدم از اینکه نتونم کار بسازم، ولی چیزی که خیلی خدا کمکم کرد این که تونستم اپیزود مادر، اپیزود خیشتن، آرتور، پیرمرد و دریا و 30 تا اپیزود رود رو اینجا تو این پیله، تو این انزوا و تو این گوشه از دنیا ساختم و به خودم خیلی کمک کرد. دیدم تو تاریکی نشستم وسط اون رنجی که دیگه نمیشد انکارش کرد و دیدم که اون صداهایی که همیشه ازش میترسیدم که برم به عمق روانم با چی مواجه میشم، یه خش آشنایی داره که انگار صدای خودمه و دیدم کسی از تاریکی، موجود کوچک انگار داره پیش میاد و جلو میاد و دیدم که خودمم و اینجا اصلا اینجوری بذارید بگم که انگار شما اونجایید.
میشینید تو تاریکی و انگار یه کودکی، برای اینکه اگه خودم بگم حتما گریم میگیره، فکر کنید نشستید توی تاریکی و کودکی جلو میاد و چیزی که اول شگفت زدتون میکنه شباهت شما اونید و اون شمایید و چیزی که شرمسارتون میکنه این که دهه هاست بهش سر نزدید و او تنها رها شده در این تاریکی با همه زخمهاش، با همه اتفاقاتی که براش افتاده. باید زانو بزنید، باید همقدش بشید و اون جلو میاد با اون مشت‌های کوچیک گره کرده از درد و رنج و اون جلو میاد و شروع میکنه کوبیدن به سینه شما که کجا بودی؟ کجا بودی این همه سال؟ و شما فقط باید بایستید و بغلش کنید اگر خواست، یعنی دستاتون رو باز کنید و جای اون مشت‌ها، اون خشم به پایان میرسه و سر کوچیکش رو و سر کوچیکتون رو روی سینه‌تون حس میکنید و بغلش کنید. و اینجا جایی بود که برای من تقصیر تو نبود اتفاق افتاد. یه صدا شروع میشه درست وقتی این آغوش شکل میگیره، اون صدای سرزنشگر و تنبیه کننده شروع میشه. اولش هم با خوبه پدر و پسر خوب خلوت کردید شروع میشه، اینجوریه که نمیخواد باشه. بعد شروع میکنه میگه اصلا این کودک آلوده است، این کودک، این همه بدبختی های تو اینه، اصلا این چیزا چیه اصلا، ولی فقط بغلش کنید اون کودک رو. و در گوشش من 8 بار بهش گفتم، در 8 اپیزود گفتم تقصیر تو نبود، تقصیر تو نبود. و تو هم باید بگی به خودت که تقصیر تو نبود، چون همه چیز از اینجا شروع، چون هیچ چیز تقصیر کودک نیست، هیچ چیز. این که من به عنوان بزرگسال مسئولیت اشتباهاتمو به عهده بگیرم یه چیزه، این که اون کودک تقصیرش نیست یه چیز دیگه است. تاریکی زیاد میشه و صدای والد سرزنشگرتر. اگه آواز بلدین بخونین، من یه آهنگی بود از سیاوش گمیشه، همیشه اینو همه جا با دوستان میخوندیمش، من از صدای گریه تو به قربت بارون رسیدم. من حالا میفهمم چرا اینو انقدر دوست داشتم، چون انگار گفتگوی من با اون کودک، من از صدای گریه تو، اینجوریه، من از صدای گریه تو به قربت بارون رسیدم، تو چشات باغ بارون زده دیدم، چشم تو همرنگ یه باغ تو قربت غروب پاییز. آخرش میگه که با تو بوی کاگل و خاک عطر کوچه باغ نمناک زنده میشه، با تو بوی خاک و بارون عطر ترمه و گلابدون زنده میشه، تو مثل شهر کوچیک من هنوز برام خاطره سازی، هنوزم قبله معصوم نمازی، تو مثل یاد بازی من تو کوچه های پیر و خاکی، هنوزم برای من عزیز و پاکی. اون پاکه. کودک خوب نیست و نباید خوب باشه و همه افسانه هایی که در مورد خوب بودن بهش گفتن دروغه و مریضش کرده و اون پاکه، اون نسخه اصیلیه. بعد حالا میتونید دست این هر آوازی بلدین بخونین، ولی بدونین آواز چیز قدرتمندیه. آواز تو تاریکی میتونه طلسمی رو باطل کنه. بعد دستشو میگیرین از اون تاریکی میان بیرون و الان اگه من اینجا نشستم اونه که این آدم بزدل رو اینجا نشونده و داره تلاش میکنه که به خودش نزدیکتر کنه. بعد از این سفر داستان پدران غایب، فرزندان گم شده برای من شروع شد و این همه چیز رو عوض کرد. این باعث شد، این تقصیر تو نبود، این بازگشت کودک باعث شد که انگار یه شور برگرده و یه جور راستین بودن انگار بیشتر شد در من. راه در جهان یکیست و آن راستیست و خیلی رفتارهای خود تخریبگرانم یهو قطع شد. عجیب بود. یعنی مثلا کارهایی که همیشه سعی می‌کردم با ارادم متوقفشون کنم و اینا کارهای بدی بود، دیگه انجام نشد. خود به خود انگار بخشیده بودم خودم رو و انگار اون کودک حالا اومده بود و خیلی چیزا عوض شده بود. بعد داستان پدران غایب پیش اومد و اینکه اون خوب بودنه و اون پاک بودنه و این شاید دستاورد اینه. تو دل این داستان رسیدم به ایران. یعنی میدونید اونایی که این سفر رو زندگی کردن، من به این نتیجه رسیدم که اون چیزی که در مورد راستی و در مورد این اصیل بودن هست شاید در ایران خودمونه که فراموش شده. شاید حکمتیه که لابلای شاهنامه، لابلای حکمت‌های حافظ وجود داره و ما از دستش دادیم. شاید در اساطیرمون وجود داره چیزی که ما به یادش نمیاریم و این حال ما رو، جامعه‌مون رو و حتی جهان رو بد کرده. اینجا دیدم که همه جوامع مختلف آوردن کالای فرهنگیشون رو، افسانه هاشون و اسطوره هاشون رو، ولی هیچ خبری از ایران نیست
و به این شعر گروس فکر کردم که میگفت کدام پل در کجای جهان شکسته است که هیچ کس به خانه‌اش نمیرسد. و فکر کردم شاید ایرانی که میتونست عرفان شرق و فلسفه غرب رو آشتی بده شکسته و این باعث شده جهان ما نتونه التیام پیدا کنه. به این فکر کردم چی میتونست لوگوس و میتوس رو با هم دیگه کنار هم بسازه و بعد شروع کردم به خوندن و حیرت زده شدم، میرقصیدم دور خونه بندری میزدم، یه چیزی میخوندم از ایران. همیشه از غرب یادتونه که همه کتابایی که میخوندم اون بود، ولی حالا یه چیزی میخوندم از سهروردی و بندری رو بندری میزدم که چیزی من اینجوری و این اصلا به این معنی نیست که ایرانی بودن درش فضیلتیه، به میزانی که به اون حکمت فراموش شده نزدیکیم ایرانیم. اگر گوته به حافظ نزدیکه و عمق معنیشو درک میکنه به اون حقیقت فرهنگی نزدیکتره. این که من اینجام و اینا این ایرانی هم این درش میخوام بگم فراتر از اینه که قومیت و همه اینها یه حکمت فراموش شده وجود داره. امروز که اینجا نشستم در آسیب پذیرترین شاید حال خودمم. این از کافکا یه چیزی میخوندم، یه جمله‌ای بود که میگفتش که مسیح یک روز بعد از پایان جهان میرسد. من این جمله رو 1000 جور میشه دید، 1000 جور میشه برش زد، 1000 جور میشه در موردش حرف زد، ولی من چون درگیر این تولد دوبارم هی با خودم از این منظر نگاش کردم و به خودم گفتم معنیش چی میتونه باشه. اولش خیلی مایوس شدم، منجی نسخه بعدی، مسیح برای من اون نسخه بعدی بود، اون کسی که بعدش از دریچه اون زخمی که تو قصه گفتیم بیرون میاد. ولی گفتم پس این که دنیا تموم میشه و بعدش، ولی بعد یه روز با این جمله سرکله زدم. عصر بود که یهو فهمیدم که مسیح نجات دهنده دنیای قدیم نیست، نجات دهنده ورژن قبلی یا نسخه قبلی من نیست. مسیح بشارت دهنده دنیای جدیده. و اگر آدم بتونه این پوست رو، این جلد رو در بیاره و یک شب در اون تاریکی باشه، انگار کافکا میگه که فرداش میتونه نسخه جدید خودش رو ببینه. صادقانه‌شو بهتون بگم، من الان در تاریکیم، من چیزی ندیدم، ولی اگر طلوع رو دیدم با شما حرف میزنم، چون الان اون جایی که تازه دارم فکر میکنم که شاید این نسخه رو و این جلد رو ترکش کنم با همه آسیب پذیریش، ولی چیزایی حس میکنم. مثلا الان دارم به این حس فکر میکنم اینا همه نقشه ها و خیالات و آرزوهای تو سرمه که مثلا انیمیشن بخونم، برای اینکه اون چیزایی که تو حکمت ایران دارم فکر میکنم و خودمون جامعهمون و جهان تش نشه، شاید نشه با کلمات گفت، شاید بشه ساختش تو قالب یک فرم گستاخانه مثل انیمیشن که میتونه ظرف خوبی باشه براش. پس حالا تو 37 سالگی تازه دارم طراحیات میگیرم و خیلی عقبم و باید پورتفولیو درست کنم، چون اون جایی که میخوام انیمیشن بخونم چیزش گرونه که بتونم یه فاندی بگیرم و این تلاش منه، این منم در این گوشه از دنیا که هر روز بیشتر به این فکر میکنم که اگه یه قدم دیگه بتونم راستین تر باشم، لطف بزرگی به خودم و به بقیه کردم و این اون کاریه که باید بکنم. چقدر حرف زدم، ببخشید خیلی وقت اصلا چیزای شخصی و مثلا ایناشو اصلا دوست ندارم بگم و شاید هم دیگه نه، ولی این چیزی بود که میخواستم با شما در میون بذارم که این سفر من تا این لحظه است، این سفر من تا این لحظه است و پر از ابهامم، پر از سوالم، پر از عشقم ولی پر از ترسم و پر از شوقم و پر از حس رهاییم، پر از غمم همزمان و همه اینا از من نه شادترین نسخه‌مو که زنده ترین نسخه ای رو از مصطفی میسازه که من تا حالا توی زندگیم دیدم. عذر میخوام بابت همه اشتباهاتی که کردم در حضور شما و تمام تلاشم اینه که اون رخ نده و اینو به این معنی ندونید که فلانی همه چیز خوب بود، یه اشتباه کرد اونم گفت و تموم شد. نه، من یک عالم تاریکی در اونمه که اصلا نمیتونم با اینا دارم همش زندگی میکنم، ولی این تلاشیه فقط برای اینکه کمی راستین تر زندگی کنم. قهرمانان من در زندگی امروز زنان و مردانی هستن که آدمای معمولی هستن ولی میبینم چقدر اصیل و حقیقی و راستین زندگی میکنن و تمام تلاشم اینه که بتونم شبیه اونها باشم و ازتون خیلی ممنونم که تو همه این سفر تماشا کردید منو، کمک کردید به من، همدلی کردید با من و منو خطا پوشانه نگاه کردید و امیدوارم که تونسته باشم لایق
این همه محبت شما باشم. من نبض یک پایان میشنوم تو این دقایق، ولی به نظرم نباید با خداحافظی تمومش کنم، برای اینکه این فصل باید با سلام به پایان برسه. پس میخوام بگم سلام، میخوام سلام کنم بهتون و بگم سلام، من مجتبی هستم، از آشنایی با شما خیلی خوشحالم. شما چه کسی هستید؟